از سکس تا فراآگاهی. تا زمانی که طبیعی بودن سکس با تمام قلب پذیرفته نشود، هیچ کس نمیتواند کسی را دوست بدارد. میخواهم به شما بگویم که سکس الهی است. انرژی سکس انرژی الهی است، انرژی خدایی است. برای همین است که این انرژی میتواند زندگی جدید بیافریند. جنسیت بزرگترین و اسرارآمیزترین نیروست. تمام این ضدیت با سکس را دور بیاندازید. اگر می‌خواهید عشق در زندگیتان ببارد، از این ستیز با سکس دست بکشید. سکس را با سرور بپذیرید، قداست آن را تحسین کنید. این کتابی نیست که موافق سکس باشد. تنها کتابی در این عالم است که با سکس مخالف است. ولی عجیب است. این کتاب میگوید که راهی برای رفتن به فرازوی سکس وجود دارد. می توانید به ورای سکس بروید. معنی از سکس تا فراآگاهی همین است. شما در مرحله جنسیت هستید، در حالی که باید در مرحله فراآگاهی باشید. و مسیر آسان است. فقط سکس باید بخشی از زندگی مذهبی شما باشد. باید چیزی مقدس باشد. سکس نباید چیزی قبیح باشد. نباید به صورت چیزی زشت دیده شود. نباید سرزنش و محکوم شود. نباید سرکوب شود. بلکه باید حرمتی عظیم داشته باشد. زیرا ما از آن زاده شده ایم. سکس خود منبع حیات ماست. از شما درخواست می کنم که فقط وقتی به سکس روی آورید که احساس سرور دارید. احساس عشق دارید. وقتی نیایشگر هستید. فقط زمانی که احساس می کنید قلبی پر از شادی، آرامش و سپاس دارید. فقط انسانی که این گونه به سکس روی آورد می تواند فراآگاهی سامادی را تجربه کند. در پشت اشتیاق برای سکس یک تجربه مذهبی، یک تجربه روحانی وجود دارد. اگر بتوانیم از آن تجربه آگاه شویم، می توانیم به ورای سکس برویم. اگر نه، در سکس زندگی خواهیم کرد و در سکس خواهیم مرد. مقدمه مترجم. امروز زادروز تولد اوشوست. سه‌شنبه 11 دسامبر 2001، 20 آذر ماه 1380. 70 سال پیش در چنین روز روحی به این دنیا وارد شد که معاصرین و آیندگان از برکت وجود پرنورش سیراب شده و خواهند شد. مردی که به عنوان یکی از 1000 نفر سازنده قرن 20 همراه با گاندی و نهرو و بودا شناخته شده است. ولی واقعیت این است که او همچون تمامی عارفان و بزرگان واقعی برای عصر خویش بسیار زود بود و چون سخن حق می گفت بسیاری با او مخالفت می کردند. و همچون همیشه اکثر مردم به ویژه صاحبان منافع نتوانستند وجود پربرکتش را درک و تحمل کنند. شواهد و آثار زمان حال نشان می دهد که این قرن 21 است که به او تعلق دارد و تأثیرات وجود او با پیشرفت زمان آشکارتر خواهد شد. این کتاب مشهورترین و جنجالی ترین کتاب اوشوست که در اصل به زبان هندی گفته شده و سپس بارها به انگلیسی و زبانهای دیگر تجدید چاپ شده. دریاب که از روح جدا خواهی رفت، در پرده اسرار فنا خواهی رفت. می نوش، ندانی از کجا آمده ای، خوش باش، ندانی به کجا خواهی رفت. مقدمه کتاب. نگرش و بینشی که در این 5 جلسه عرضه شده و این کتاب را شامل می شود بسیار فراتر از آن موج خجالت است که در نخستین جلسه مخاطب را فرا می گیرد. گستره این بینش چنان است که اگر فهمیده و در زندگی ما به کار برده شود، انقلابی در کیفیت نژاد انسان ممکن است. این پیام از خردمندترین شخصی است که هرگز نشناخته اید.
در مورد معنای انسان بودن و رنج بردن و اشتیاق و تلاش برای یکی شدن با معشوق. این برای تمام انسان‌هایی است که احساس می‌کنند کسی را دوست دارند و با این وجود نمی‌توانند بفهمند که چه چیز، چرا و یا چگونه در رابطه یا ازدواج چیزی به خطا می‌رود. این کتاب از هنر عشق ورزی سخن می‌گوید، از علم جنسیت و روش خلق معرفت. از میان صدها کتابی که از اوشو به جای مانده، شاید این شهره‌ترین باشد. شکل یافتن این کتاب از دعوتی آغاز شد که یک مؤسسه معتبر در بمبئی از اوشو دعوت کرد تا چندین جلسه در مورد عشق سخنرانی کند. اوشو برای اینکه بتواند تصویر کاملی از موقعیت انسان در مورد عشق به شنوندگان منتقل کند، باید از جنسیت و از کتابی که مسئول نابودی قداست آن هستند سخن می‌گفت. سازمان دهندگان در همان سخنرانی اول کلام او را به قدر کافی تهدیدآمیز دانستند که باقی جلسات را ممنوع کردند، ولی اوشو در مکانی دیگر 4 جلسه دیگر در این مورد سخن گفت. اوشو موضوع سکس را نیز همچون یک علم بررسی می کند. او میگوید فقط به این سبب که ما از سکس زاده شدیم دلیل آن نیست که همه چیز را در موردش بدانیم. ما در خصوص عشق و جنسیت کارشناس ساده نشده ایم. باید آموزش ببینیم. باید درک کنیم که جاذبه سکس در چیست و چرا چنین جاذبه‌ای در ما نسبت به آن وجود دارد. باید بیاموزیم که چگونه به طور طبیعی وارد سکس شویم و سپس چگونه به ورای آن رفته و وارد یک زندگی طبیعی بدون جنسیت گردیم. لحظه ارگازم، نقطه اوج لذت جنسی، نکته کلیدی است. در واقع ادراک اوشو چنین است که نخستین لحظه آشنایی با مراقبه توسط این لحظه ارگازم دست داده است. برای کسری از زمان تو یک بدن نیستی. در آن لحظه گذرا به چیز دیگری تبدیل می شوی. روح شده ای. اگر حتی فقط یک بار چنین لحظه باشکوهی را تجربه کنی، آنگاه می توانی برایش کار کنی و توسط مراقبه آن را به دست آوری. اوشو با بینش و نگرش ژرف خود نشان می دهد که چرا این تحول چنین اهمیت دارد. امروز شرافت انسان پست‌تر و پست‌تر به قهقرا فرو می رود. برخی از مردم نابودی معیارهای اخلاقی را سبب آن می دانند، در حالی که برخی دیگر آن را به تأثیرات کالیوگا عصر تاریکی مرتبط می دانند. ولی تمام اینها بی‌معنی است. تنها تفاوت در یک چیز است: کیفیت سکس سقوط کرده است. سکس قداست خود را از دست داده. سکس ادراک علمی، سادگی و طبیعی بودنش را از دست داده. سکس به یک چیز تحمیلی مضمحل شده، به یک کابوس تبدیل شده. سکس تقریباً مرتبه‌ای خشن یافته، دیگر عملی عاشقانه نیست. تا زمانی که ادراکی عمیق و یک هماهنگی را وارد عمل جنسی نکنیم، تا وقتی که آن را روحانی دری به سوی فراآگاهی نسازیم، انسانیت بهتر نمیتواند به وجود آید. این انسانیت بهتر که او به آن اشاره دارد همان است که او آن را انسان جدید می‌خواند.